خب سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون عالی باشه. محمد صالح. بریم سراغ سیمولیشن های فیزیک، ببینیم که چی میگن برامون. خب بچه تو فیزیک قرار شد این خر اول رو بنویسیم دیگه. خلاصه اطلاعات میگن an object initially at rest یعنی وی صفر مساوی صفر همیشه. فالز ورتیکالی یعنی از بالا میاد پایین دیگه. آندر گراویتی گراویتی داره میاد، پس جی مساوی 10 حالا تقریبا. فرام هایت اچ هم میشه 5 متر. The time it takes to fall ignoring air resistance is roughly. ببین مقاومت که نداریم. خب مقاومت نداریم، پس همینجوری داره میاد پایین با شتاب ثابت. بچه اینو بلدیم دیگه، نه؟ نگاه کن، میگیم که دلتا ایکس میشه مساوی 1/2 آ ایکس دو به علاوه وی صفر ایکس. نه، وی صفر که صفره هیچی، پس دلتا ایکس همون میشه 1/2 سقوط آزاد هم هست دیگه، 1/2 جی ایکس دو. حالا این جی تی دو، البته جی تی دو این به جای ایکس ها ایگرگ هم میشه نوشت دیگه، چون داره از بالا میاد، یعنی از حرکتش ورتیکالیه، ایگرگ هم میشه نوشت. پس من بیام بگم 5 مساوی 1/2 10 تا تی دو. نه، تی دو میشه 1، تی میشه 1. پس 1 ثانیه ایشون طول میکشه تا بیاد پایین. این از سوال خوب و ساده بود، با همین فرمول شتاب ثابت ساده سقوط آزاد حل میشه. خب سوال بعدی چی میگه بچه‌ها؟ سوال بعدی میگه science fiction film there is a sense of the lunar surface in which an astronaut became aware of arrival of a spaceship by hearing the noise of the engines. این نکتهش اینجاست. Distance is physically inconstant because میگه این صحنه خرابه شد توی فضا. یه فضانوردی یه صدایی از موتور فضاپیما میشنوه و میگه که این غلطه، نباید صدا بشنوه. به چه دلیلی؟ حالا گزینه‌ها رو ببین. میگه the moon has no atmosphere and sound can't propagate in the absence of the suitable medium. داره خوب میگه این، ولی حالا the temperature of the moon is so high. ببین تمپرچر ربطی نداره دیگه به حرکت و اینا. the acceleration due gravity the smaller of the. ببین شتاب هم که اصلا ربطی به این چیزا نداره. like all clothing completely. حالا اینم که اصلا میگه لباس فضا نورده نباید بشنوه، که چیزی بدی داره میگه. The laws of physics don't hold on the moon. اینم غلطه دیگه بچه‌ها. یعنی ما قوانین فیزیکمون همه جا صادقه، منتها قوانینمون این مدلیه که اگه بخوایم صدا رد و بدل بشه، یه موجی چیزی بره و بیاد، باید این وسط یه مدیوم خاصی باشه که بتونه ببره و بیاره. وقتی توی مون اتمسفر نداریم، این خلأ دیگه، چیزی از خلا رد نمیشه که، صدا تو خلا حرکت نمیکنه که. خب پس گزینه اولیه درسته برام. نه یه ذره ببین اینا، اگه حتی بلدم نباشیم یه کوچولو با گزینه‌ها ور بریم میشه حلش کرد دیگه. حتما لازم نیست که قوانینشو بدونیم و اینا. خب گزینه دو چی میگه؟ میگم سوال سه گزینه، حالا گزینهش میگه دو کپسول از ظرفیت انقدر دارن، دو تا خازن ظرفیتشون انقدر شارژ میشن با مقدارهای Q1 و Q2. بچه ظرفیت خازن یه فرمول ساده داشت، C مساوی Q رو V. نه، یه فرمول خفن هم داشت. حالا میگه وان کندیدیس، داره مقایسه میکنه این Q ها رو دیگه. من حالا گزینه ها رو بخونم. میگه Q1 depends on the form of the place. Q1 به ربطی به اون نداره. خب سیامون ربط داشتن به شکل پلیتامون، یعنی اون صفحه‌مون، ولی Q1 Q1 is always greater than Q2. خب نه دیگه. ببین ممکنه که شما این رابطهشون تو این فرمول هستیه، ممکنه که شما ولتاژشون با هم دیگه فرق کنه و اونی که ولتاژش کمتره مثلا Q بیشتری داشته باشه اینا. پس اینم دوباره غلط شد. میگه Q1 از Q2 بزرگتره. if the capsules are connected in series. بچه شما میدونید که سری بستن این شکلی میشه. مثلا حالا یه همچین حالتی، حالا بعد دیگه بیاد بره تو باکی کرش این سریه، بعد
اینم این میشه پارالل، یعنی سری و موازی. توی سری جریان ها برابره، خب توی موازی ولتاژ ها. اینو حواست باشه. ما اگر که سری ببندیم جریانمون برابره، پس فرقی نمیکنه بالا، مثل گزینه بی میشه، باز ولتاژمون ممکنه عوض بدل بشه و خراب شه. میگه که دی کیو یک مساوی کیو دو افت کپیتال آرکانی تریپار. ما اگه تو پارالل ببندیم باشه، این وی ثابت میشه، بعد میتونیم نتیجه بگیریم که هر بلایی سر سی بیاد سر کیو آمده. خب ببین سی یک اون بزرگتر از سی دو دیگه، پس کیو یک بعد الان بزرگتر از کیو دو باشه، مساوی نیست. همون گزینه آخر درسته دیگه. این هم هست. سوال 3 بود. سوال 4 چی میگه؟ سوال 4 بچه میگه ان object دو تا نیرو داره بهش وارد میشه. نیروی اول 5 نیوتن، نیروی دوم 2 نیوتن، زاویه بینشون 60 درجه. بودیزه اون نیرو آخریه رو میخواد دیگه بچه. ببین نیروها الان این شکلی هست، این 5 این 2 این وسط هم که تتا مساوی 60 درجه. بعد نکته‌ای که پیش میاد، شما اگه بخواید اینو برآیندش رو حساب کنید که مثلا یه همچین جایی میشه، این شکلی میشه، این فرمولش این شکلیه که F1 ضرب در F2 ضرب در سینوس تتا که تتا زاویه بین این دوتاست. پس 5 تا 2 تا ضرب در رادیکال 3 دوم. خب بچه این داستانش این مدلیه که ما اینو حساب کردیم الان 17 دوم. خب بعد نکتهش اینجا بود که این فرموله این شکلیه. ما باید بریم سیستم های مثلثاتی. اصلا بذار اینجوری بهتون میگم، این کار نکنم، این کار نکنیم. اینو شما یاد بگیرید که دیگه کلی باشه. بشه F2 F1 به توان 2 به علاوه F2 به توان 2 به علاوه 2 تا F1 F2 کوسینوس آلفا. این دیگه خدای فرموله دیگه. من اومدم یه ذره ساده ترش کنم که نشد. بعد خب ببین الان میشه رادیکال F2 که میشه 25 با 4 29 به علاوه 2 تا 4 تا 4 5 تا 20 تا ضرب در کوسینوس تتا دیگه. کوسینوس تتا هم که میشه 1/2 نه. خب پس این الان خوب شد دیگه. 1/2 میشه 10 با این میشه رادیکال 39. بچه ها اف توتالمون رادیکال 39. رادیکال 39 تقریبا 6 خورده دیگه نه. رادیکال 36 یه ذره بیشتر از 6. پس این لیدل مور 6 نیوتن دیگه نه. این گزینه خوبیه برای ما. پس فرمولش رو اینجوری حفظ کنیم دیگه. این به توان دو به توان به علاوه 2 برابر اولی در دومی در کوسینوس تتا. این هست سوال 4. سوال 5 میگه کار اینشیالی اترس. بچه ها خر اولمون میگه V0 مساوی 0 موز لانگ لان میت کانستنت آ هم که 10. What will the velocity of the car دلتا x داده به همون که میشه 45. خب بچه یه ما یه فرمول جذاب وارد داریم، فرمول شتاب ثابت که میگه V2 V1 منهای V02 مساوی 2 تا آ دلتا تتا نه دلتا x. این که صفره هیچی. V1 هم که دنبالشیم 2 تا آ که 10 ضرب در 45. 2 تا 45 تا میشه 90 تا 90 تا 10 تا 900 تا. پس این 900 جوابش. V1 میشه 30. V1 شد 900 V1 خودش شد 30 و اینم 30. اینم سوال خوب و قشنگ و ترتمیز بود دیگه. بریم سراغ سوال بعدی. سوال بعدی میگه 2 تا کانتینر داریم که حجمشون یکیه با دمای یکی و پرژر یکی و فشار یکی. یکیش H2 توشه H2 توشه که جرمشو نداده بچه ما، جرم مولکولیشو داده بهمون. یکی دیگه هم که نیتروژنه، گاز نیتروژن، گاز هیدروژن.
میگه که اینا چجوری داستانشون number of molecules is 14 برابر اون یکی نمیدونم فلان مثلا این نکته داره بعد نکتهش بلد میشه. ما دوتا گاز همدما خب انرژی هاشون برابر. پس انرژی پتانسیلشون که زیاد چیز نیست، انرژی جنبشیشون با هم دیگه برابر. پس ما اینو اگه بتونید حفظ کنید خوبه. این انرژی جنبشی برابر میشه. انرژی جنبشی که برابرش من از همینجا میام بهتون میگم که این تعداد مول و نمیدونم جرم و ایناشون 100% برابر نیست. چون نه جرماشون برابره نه حجم نه چیزشون نه سرعتشون. پس این دوتا با هم خط میخوره، ولی ضرب که میشن این دوتا با هم دیگه برابر میشن. این دوتا بالایی هم که گفته نامبر اف مول و نمیدونم مولکول اینا هم که همون جرم داره تقریبا به ما میده دیگه. پس انرژی جنبشیشون برابر دوتا گازی که هم دما باشن. خب هم دما باشن، دماشون اگه یکی باشه اینا داستاناشون یکیه. مولاشون هم یکیه دیگه بچه‌ها. ببین مول تعداد مولشون هم یکی میشه چون پی وی NRT بریم جلو. شما تیت ثابته، آرم ثابته، پی و این هم ثابته، مول هم ثابته، ولی این هیچ کدوم نگفته بود که مولاشون ثابته دیگه. جرمشون دستکاری داره، جرمشون کج و راسته، ولی خودش نه. این هست. بعدش میگه والیز ترابل با ترین، یکی داره با ترین میره مسافرت. پسنجر میتونه چیو ببینه؟ پسنجر one of the wheels across the joint of the track. این میتونه اون چیزا رو ببینه دیگه، اون چرخی که یه چرخ رو میتونه دنبال کنه، یکی از چرخ‌های داستان. بعد میگه که 240 تا بر ما میشماره. خب این ترک ها رو میشماره، این ترک ها رو میشماره بر ما توی چرخه. 240 تا میشماره تو 2 دقیقه، یعنی 120 ثانیه 240 تا میشماره. بعد میگه هر ترک هم 15 متره. خب حالا اسپیدش رو میخواد. اسپید هم که بچه میشه دلتا x به دلتا تی دیگه. خب دلتا تی مونه که داده 120، اونم که 240 تا 15 تا بود دیگه. اینم 215 تا 240 با 120 میره میشه 2 تا 15 تا میشه 30. پس سرعتمون 30 به همین سادگی. اینم سوال زیاد سخت نبود. بچه‌ها فقط از فیزیک میترسن ولی چیز خاصی نیست. این چی میگه؟ میگه که consider two blocks of the same material. خب متریالشون یکیه. one of the mass 5، یکیش 5 کیلوگرمه، m1 مساوی 5، m2 مساوی 10. میگه که خب دماشون هم که تی مساوی 300، بعد تی رو میکنه 500، تی دومون میشه 500 تی. خب یعنی دماشو برده بالا دیگه. حالا تو گزینه‌ها نگاه کنی ابزورب یعنی جذب کردن دیگه. دیدن که میگن بلاز مثلا میخوام ببینیم که چقدر گرما هر کدوم جذب کردن. خب نکته اینجاست که فرمول این اینجوری دیگه. ما میگیم Q مساوی ام سی دلتا تتا. خب دلتا تتا که اینجا برابره، هیچی کاری باش نداریم. سی هم که برابره چون سیم متریالن، فقط میمونه این ام دیگه. هر کی ام بیشتری داشته باشه کیو بیشتری داره. قبول دارین؟ پس اون 10 کیلوگرمیه بیشتر جذب کرده. همین. حالا گزینه‌های دیگه چی میگن؟ quantity of heat because the increase of داستان has been the same. خب این که داره خوب نمیگه، میگه به این اندازه بستن 5 کیلوگرمی هم نیست. it depends of geometrical shape و به shape هم مثلا هیچ ربطی نداره چون تو فرمولمون m و c و دلتا تتا دیگه. باز بلاک هر ابزورب the same amount، بازم same amount از نکردیم. اینم 10 کیلوگرم. 9 چی میگه؟ 9 میگه in the electric field which one of the following relations concerning volts unit of the measure is correct. خب بچه ها ببین میگه میخواد ببینه یه ولت چقدر چیه دیگه داستانم. ما اولین فرمولی که بلدیم اینه دیگه. ما میدونیم که I میشه V رو R. خب بعد از اینجا V رو بخوای خودش رو حساب کنی I R میشه
V میشه آی آر. بعد این آی آر، آی که جریان یعنی آمپر، آمپر ضرب در اون اوم دیگه، اوم. حالا این اوم. پس 1 ولت چی میشه؟ میشه 1 آمپر اوم. اینم آمپر اوم. این تقسیم آمپر اوم ضرب. اینم سوال 9. سوال 10 چی میگه؟ میگه consider two distinct surface in electric field. دو تا صفحه متفاوت داریم که الکتروستاتیکن. بعد چی میگه؟ have the same potential but that the two values of the potential are different. The two surfaces میگه این دو تا صفحه‌ای که میدان برامون درست کردن اون وسط، فیلد یعنی میدان دیگه، چه شرایطی با هم دیگه دارن؟ میگه همیشه 90 درجه. بچه اگه 90 درجه باشن اینجوری میشن دیگه بعد نگاه کن، دو تا صفحه که اینجوری نمیتونن میدان درست کنن. اگه این شکلی باشه، شما فرض کن یه سیم از این میاد، یه سیم از این، منفی اینجا، مثبت اینجا، بعد این نمیشه که، میاد از این رد میشه میره دیگه. خب have the same center of the curve. اینم باز دوباره یعنی مثلا چیزشون وسطه، اینم نه. are parallel to the line of force of the field. ببین همیشه هم اینا عمود چیز نیستن، چی میگن، موازی نیستن با هم دیگه. خب موازی ممکنه این شکلی باشه، خب بازم میدان ایجاد میشه دیگه، نه بازم میدان ایجاد میشه. پس این دوتا هم هیچی. آخریه میگه never insert، یعنی هیچ وقت به هم نمیخورن. این داره خوب میگه دیگه، نه اگه به هم بخورن ما میدانمون از بین میره در واقع، مثل سیم عمل میکنه اون داستان. پس این گزینه خوب و جذاب میتونه باشه که necessarily درسته. این از این. و همین دیگه. نکتهش اینه که شما میدانتون وقتی پا برجا هستش که این دوتا صفحه به هم فقط نخورن. مهم نیست دیگه حالا چه شرایطی داشته باشن، به هر حال یه میدانی اون وسط درست میشه. اینم از این بچه‌ها. اینم سوالای فیزیک. خسته نباشید شما که این ویدیو رو تا آخر دیدید. بچه‌ها اینستاگرام من تو دیسکریپشن هست، میتونید فالو کنید. من اینجا می‌نویسم. حالا یه سری مسائل رو از تورین ممکنه به دردتون بخوره. مصالح مخفف محمد صالح است، میتونید فالو کنید و ببینید که حالا شاید کمکتون کنه. و اینکه بچه‌ها پررو باشید، درس بخونید و مراقب خودتون باشید. خدا یار و نگهدارتون.